آزادی یک امید مملو از توهم و سراب. هیچ انقلاب اجتماعی، هیچ به قول معروف جنبش اجتماعی نمیتونه به آزادی برسه، به خاطری که آزادی باید در اون معنی خودش، در اون فهم خودش به تجربه در بیاد. حتی اون آقای نلسون مندلا که بیش از 2 دهه در زندانهای نژاد پرستان سفیدهای آفریقای جنوبی قرار داشت، وقتی که میاد حتی رئیس جمهور آفریقای جنوبی میشه، نمیتونه اون آزادی رو که حتی در زندان به تصویر میکشیده نه تنها به مردم خودش بده، ولی که نمیتونه خودش رو هم به اون آزادی برسونه. شما که انقلاب میکنی، فریاد میزنی به عنوان یک روشنفکر، به عنوان حالا هر کسی، همیشه میگی ما میخوایم آزاد باشیم، خود تو در رابطه با نزدیکترین افراد خانواده خودت آزاد نیستی. اصلا از اونم بدتر، خود تو با خودت در یک اتاق دربسته در جلوی یک آینه که به خودت نگاه بکنی آزاد نیستی. خود تو در این که بگی چه کسی هستی آزاد نیستی. چون آزادی یک معنیزاییه، باید فهمیده بشه. برای اینکه آزادی فهمیده بشه باید همیشه در قیاس با چیزی باشه که ظاهراً خودش رو نفی میکنه و این نفی خود هست که به خود معنی در رسیدن. به عبارت دیگر، برای اینکه شما بتونی در تقاضای آزادی باشی، هیچ چاره‌ای نداری که همیشه بی‌وقفه معنی و تصویر اسارت رو در ذهنت به وجود بیاری. اینکه تو اسیر هستی که حالا میخوای به آزادی برسی و همین که فکر میکنی آزادی دم دره و الان تو در باز کنی به آزادی میرسی، همین که در رو باز میکنی ببینی یک اسارت جدیدی، اسمش میذاریم جدید، همون اسارت کهنه تکرار شده است. اسارت همونجا منتظرت هست که بهت میگه نگاه کن آزادی یه مقداری اونورتره. یعنی آزادی باید همیشه در تقاضا حرکت، در تقاضای بی‌وقفه‌ای که در همون حیطه، در همون سیطره همیشه اسارت رو تداعی میکنه. پس آزادی و اسارت یکی هستند. یک درجازنی بسیار ظریفی است که خود تو رو حتی در خودت نمیتونه آزاد بکنه. شما نگاه کن، این آقای صادق هدایت با تمام اندیشمندیش، با تمام آگاهی که داشته، با تمام تجزیه و تحلیل‌های روشنفکرانه‌ای که از جامعه ایران داشته، مثلا تو فرانسه توی اتاقی میاد خودش، حالا میگم با گاز خفه کرد، خودش میکشه. فکر میکنی چرا به چنین بنبستی میرسه که فکر میکنه تنها راه رسیدن به آزادی اینه که از خودش خلاص بشه؟ به خاطر اینکه وقتی که به آینه نگاه میکنه خودش رو تبلور همه اسارتی میبینه که در بیرون برای ارزشگذاری و قضاوت‌زایی در اون جامعه که درش هستش خودش رو باز تکرار میکنه.
به عبارت دیگر اسارت بیرون اسارت خود آقای صادق هدایت. تمام اون تناقض‌ها، کشمکش‌ها، اون مشکلات، اون عقب افتادگی‌های جامعه که باش رو در رو بوده به قول خودش، همه رو گرفته در خودش میبینه و میبینه که این خودش هستش که نمیتونه از اون اسارت خلاص بشه و در این توهم قرار میگیره که شاید با مرگش بتونه حداقل برای لحظه‌ای اون آزادی رو تجربه کنه، در که این غیر ممکنه. غیر ممکنه، چون مرگ نه آزادی میشناسه و نه اسارتی. مرگ عمل بیچون و چرای حیاتی زنده بودنه. هیچ روشنفکری نمیتونه با آزادی بره. این همه ایدئولوژی ها همه کس در تقاضای رسیدن به آزادی هیچ چیزی جز زور و قدرت و نهایتا اون اسارت در دیکتاتور بودن نیستن.